السلام علیکم دوستان عزیز، صبح بخیر. خدا کنه جور و صحتمند در کنار خانواده تان باشین. امروز ما صبح وقت با قدم زدن شروع کردیم. آمدیم در پارک دلخواه خود چون میخوایم یک 20 دقیقه قدم بزنم. ویکند است. ما هر صبح بخشین کمک مانده شدیم چون ما همیشه پارک کمک دور که باشه انتخاب میکنم و این پارک دلخواه ما است چون همو بعض وقت اگه میخوایی که یک دفعه قدم بزنی پس تا خانه بری یک ذره وقت در بر میگیره و این زیاد خوب است. ما بعض وقت صبح وقت که و یام از امی طرف های پیشین که طفلا مکتب می باشه میایم قدم میزنم چون خیلی خوب است. یکی به روحی آدم خیلی خوب است، دیگه آدم اگر لاغر نمیشه اما آدم فت می باشه، ذهنی و روحی جسمی هم. به این خاطر من صبحانه قدم میزنم و خواستم که شما هم شریک کنم. کفترکای خیلی مقبول است و این خیلی کلان است. اگه آدم یک دوران بزنه تقریبا نیم ساعت در بر میگیره بدون ذکر آدم از خانه واک کنه. ما بعض وقت ما میگیم اگه قدم بزنیم کار خانه میمانه و وقت نیست طفلاس، اما خب اگه ما بخوایم قدم بزنیم خیلی خوب است چون روحی آدم تازه می باشه و باید یک 20 دقیقه آدم بر خود وقت هم بکشه چون نمیشه آدم بگو یک کارخانه است دیگه است. کارخانه را میشه آدم میتونه کنه و میتونه که طفلای خود بیرون برایه و طفلا هم ساعتش تیر میشه از کرونا هم. اما که آدم تازه می باشه مغزش روحش و میتونه خوب کارم کنه اما مکمل روزش خیلی خوب تیر میشه. به این خاطر با ما باشین که من امروز چی میکنم چی نمیکنم چی میخورم. من امروز پیش از این که من صبحانه رو اول میخورم بعد از او قدم میزنم. بعضی کسا پیش از صبحانه قدم میزنن مگر من صبحانه میخورم به این خاطر که آدم قدم بزنم و صبحانهش هم ازم میشه. بسیار قبیر بارم نیست، خوب است دیگه. خب با ما باشین. خب ما رنج آمدم، میخوایم به خانه کمک سودا بگیریم و بعضی یک رات کار دارم چون به خاطر پرده میخوایم او را بگیریم. بسیار به خاطر دکورشن خانه چیزای بسیار مقبول آمده که و یک جالی هم کار دارم و این خاطر رادش گرفتم. یک جالی واقعا آدم که وقت میایه میگه که همه چیزا بگیرم چون چیزای خیلی مقبول می باشه دهش. و گل تازه کار دارم اینجا، فکر نکنم گل تازه باشه، همش آرتفیشل است یا تقلبی. به این خاطر اینا خیلی خوب است برای تشنا با آشپزخانه. اینجا ماسکای بسیار زیاد خوب است، مزید استفاده کردیم، واقعا بسیار زیاد خوب است. از این یک دانه میگیرم. فقط نشیر و بعضی چیزای دیگه کار داشتیم، زیاد نیست. من زیر سیرمش استفاده میکنم چون بعضی ضرورت ندارم، لیکن واقعا بعضی چیزای خیلی خوب دیگه پیدا میشه.
خب مام خانه آمدم و میخواییم که دیگ کنم. من گیس دیگه میمونم و کمی روغن میندازم. پیاز میخواییم پستم داخل دیگ. میمانیم که پیاز ما سرخ شود. من از پیاز سرخ شده استفاده میکنم چون رنجام رفتم که سودا کار داشتم، سودام آوردم و یک دانه رات کار داشتم اونم آوردم. اگر انشالله شد خب یک قطعی بانجان مینی اول سرد است بسیار شد و دمیده کم غذا دوای سر دل آدم هم میشه و خوش آدم هم میایه. به این خاطر من امروز میخوایم مکرونی پخته کنم. نیم قاشق زنجفیل و یک قاشق سیر، 2 دانم چیکن کیوبس مندازم چون از مساله دیگه استفاده نمی کنم. میخوایم مزه‌دار باشه و از زیادتر مساله هم استفاده نمی کنم و ایره میمونیم که کمک سرخ شود. خب بیتیق یک 5 دقیقه میمونیم که سرخ شود و بعد از او بالایش آب مندازیم. و ما دیجا موادایش هم تیار کردیم. پالک است، امرای جواری، مکس ویجیتیبلز است که متر از کمک جواری است، زردک است، از این لوبیا است که لوبیا سبز است، گشنیز و ناناس. ما بر بچه میخوایم پیتزا امرای گارلیک برید تیار کنم به خاطر که دین روز فرمایش داده بود، به این خاطر برو تیار میکنم و ایره میمونه که 5 دقیقه سرخ شود. خب مساله ما کاملا سرخ شد و سر روغن آمد. ما میخوایم همون گشنیز و نعنا رو پختم. ما بسیار زیاد کم نعنا مندازم چون خوشبویش خیلی زیاد خوش دارم، به این خاطر ما مندازم. و سبزی های ما یک به یک پالک امرای جواری به خاطر که فروزن هستن اینا در داخل کاسه کمک میچسبن، به این خاطر ایران. و ما در این طرف دیگه نخات و لوبیا را چیز کردیم، از قوطی گرفتیم و ایره پاک صفا شستم چون آبش هم استفاده نمی کنم، میگه خوب نیست. و اینا بالایش ما آب جوش رو می کنیم. خب کافی است و ایره من میمانم که جوش بیایه و بعدا من بالایش مکرونی را اضافه میکنم و بخار میتم. خب در طرف دیگه ما میخوایم کمی گارلیک برید امرای پیتزا در داخل اون میمانم. با مدت 20 دقیقه تیار میشه. با مخاطر مدد گفت پخته میکنم چون زیاد وقت در بر نمیگیره، کام میشه و خوب نرم میه و به این خاطر
ایره میمانیم. خوب آب ما که جوش آمد بالایش مکرونی را اضافه میکنیم. ما از مرچی چیزا استفاده نمیکنیم چون طفلا خورده است نمیخورن و نمک هم نمیندازم چون 2 دانه چیکن کیوبس که من انداختیم در داخلش و نمک کفایت میکنه. خوب آب ما جوش آمده. ما مکرونی را بالایش اضافه کردیم. خوب میکس میکنم و ایناله سرش بسته میکنم. مدت 15 دقیقه ایره در دم بخار میکنم و بعدم چک میکنم که چطور آمده و به شما هم نشان میدم. خوب سر دیگه ما اعلام میکنیم و میبینیم که چطور آمده. خب نام خدا واقعا خوبش آمده به می شکل. نه آب کم نه آب زیاد. میبینین که واقعا نام خدا خوبش آمده. خب ما ایرم دو طرف دیگه بسته میکنم و در این طرف دیگه ماست. ما یک دانه سیر میمونم. و در اینجا نعنای خشک هستم که در داخل ماست میندازم. کمکم نمک و ایره من مکس میکنم و مکرونی را میکشم و به شما هم نشان میدم. خب غذای ما کاملا تیار شد. میبینین دوستان عزیز که واقعا خیلی خوش رنگ و اما تو مزه‌دار آمدن. پیتزا ما تیار شد، گالریک برید و ایام ماس سیردار و نمک و نعنای خشک ما بالایش ننداختم. هر کسی که مثلا نمک قسم خوش داره میتونه نمک استفاده کنه. اگه کسی خوش داشت میتونه که پرت بالایش. تشکر بازم از تک تک شما که تا حال کتما بودین و تا آخر دیدین ویدیو را. اگه بازم خوشتان آمده سابسکرایب کنین، شیر کنین و زنگوله را هم فشار بدین تا که ویدیوهای جدیدی که من پست میکنم بر شما هم برسه. خدا حافظ و نگهدار همه‌تان تا ویدیوی بعدی. خداوند یار و نگهدار همه‌تان. تشکر.